با سلام ها و درودهای گرم به شما بینندگان عزیز برنامه چشمانداز ها با تغییر روزه است. درود به شما تغییر عزیز. من هم همینطور به خودت و خدمت بینندگان و شنوندگان عزیز درود میشستم. اجلاس سالانه سازمان ملل در نیویورک برگزار شد و در حال برگزاریه. سخنان رهبران کشورهای دولتهای جهان در این مجمع در شرایطی که بحرانهای مختلف و عدیدی جهان ما رو تهدید میکنه تا حد زیادی به این به اصطلاح ضیافت سران حکومتها در واقع چهره دیگری میده، از بایدن به عنوان آغاز کننده سخنران و سخنران و میزبان در واقع این نشست که از صلح و در واقع عدالت صحبت میکنه در جهان و کسی که سلاح‌های ممنوعه خوشه‌ای و سلاح‌های در واقع کشتار جمعی رو برای اوکراین میفرسته، بحران نظامی و میلیتاریستی رو در شرق جهان ما یا در دریای چین داره تشدید میکنه و مدام در پی در واقع جنگ افروزی های بزرگ و حضور مستقیمتر میلیتاریستی ایالات متحده است و پرونده سیاه و تاریک بازگشت طالبان به قدرت رو با بیش از 80 میلیارد دلار سلاح در واقع در پرونده داره و مدام در حال مذاکره با گروگانگیرهای نظیر جمهوری اسلامی و دادن باجه ها به اونهاست، تا اردوغانی که از به اصطلاح عدالت حرف میزنه و برادری و اینکه صلح در جهان و خودش رو میداندار صلح میدونه و خواهان تغییرات در شورای امنیت، و ما میبینیم جز پرونده از نسل کشی و کرد کشی و مخالف کشی نداره و مداخلات مداوم ترکیه در سوریه و عراق و الان لیبی و کشورهای دیگه بر همگان روشنه و در جنگ آذربایجان و ارمنستان هم، تا رئیسی که به عنوان یک جنایتکاری که دست به کشتار زندانیان سیاسی در دهه 60 و خصوصا سال 67 زد و سالها به عنوان قاضی القضات حکومتی عمل کرد و امروز در این مقام متن خوانده شده بیت رهبری رو داره میاد میگه، بیان یک واقعا نمونه از جهانیه که ما باش هستیم، جهانی که در گیر جنگ اوکراین، جهانی که در گیر جنگ ها در شمال آفریقا و بحران های مثل افغانستان و عراق و یمن و یمن فراموش شده و گرسنگان آفریقا، گرسنگان بسیاری از کشورهای جهان سومی است و هزاران انسانی که در دریاها غرق میشن. در این دنیای گرسنگی و بحران ما نشست دولت ها رو داریم، نشست به اصطلاح سازمان دولت های متحد در جهان ما. روس ها نبودن، حداقل پوتین سخنرانی کنه. ارزیابیتون از این دنیای کنونی و این نشست چه هست؟ بله، خب این نشست سالانه بود، منتها سالی که سرشار از بحران بوده و خیلی مهمه اون چیزی که پشت سر گذاشتم بازتاب داره در خود سازمان ملل و یه برشی از جمعی بحران های سازمان ملل و که یعنی همون جهانی که به حال این سازمان مللیشه و قراره که تمشیت بکنه و قراره که جنگ و اینها رو به صلاحات ببره، جلوشو بگیره، صلح برقرار کنه، امنیت برقرار کنه
توسعه پایدار برقرار کنه و تمام این تصمیمات از جمله مثلا توسعه پایداری که 17 ماده داره و تصمیم شده 2015 که از اون موقع در اجرا قرار گرفته که پیش میبینی که هیچ بیلانش منفی پیش نرفته و تمام مسائلی که جهان بقای خودش، صلح خودش، امنیت خودش در گروه پاسخ دادن به اونهاست که مفصل‌بندی شده در 17 ماده که مسائل اساسی فقر و نابرابری و شکاف‌های جنسیتی و بحران اقلیمی و بدهی و خیلی مسائل مثلا اونجا مثلا خود شده و محوربندی شده و قرار بوده که اینها تحقق پیدا کنه تا سال 2030. خب اون گزارشی که الان هست روندها کاملا چیه؟ اینا در واقع عقب هستن، اجرا نمیشه و بدتر هم شده اوضاع از سال قبل. همین گزارش خود آنتونیو گوترش و صحبت هایی که کرده با سی این این بسیار گویاست، چون خودش میگه که ما فقط هیچ قدرتی بر من نمونه، من هیچ اختیاری اقتداری ندارم، چون تمام اونهایی که مثلا دولت ها قدرت ها هستن اونها اگر با هم باشن، اگر کار کنن، اگر بودجه تصویب کنن، اگر اجرا کنن و مسابقات خوب ما قدرت داریم، ولی از اونجایی که اونها افتادن به جون هم دیگه و در درگیر هستن با هم همینطوری گفته چون اقتدار ابرقدرت ها از جمله بخش مهمی است که اونها دارن با هم درگیر هستن، نبرد میکنن و تقسیم شده قدرت مسدود شده و از جنگ دوم جهانی تا کنون هیچ وقت ما چنین وضعیتی نداشتیم و سازمان ملل اینقدر بی معنا و بی اختیار نبوده. چرا؟ برای اینکه همه تصمیمات در واقع در خارج از سازمان به توافق نمیرسن، نه؟ و همین دلیل هر کدوم سعی میکنن در حوزه های نفوذ خودشون، بلوک بندی های خودشون، هر کسی که هر چی که میتونه در جایی که قرار داره مسائل رو پیش ببرن، تمشیت کنن. خب معلومه دیگه جهانی که تکه پاره هست، گرایش های مختلف داره، نه همدیگه رو خونسا میکنن و در برابر همدیگه بحران رو تشدید میکنه و سازمان ملل یه چیز فرمالیته عملا تبدیل شده. در همه مثلا برنامه توسعه پایدار که گفتم 17 ماده، یکی از همین مسئولین سازمان ملل گفته 15% بودجه فقط برای این داشتیم، یعنی فکرشو بکنید 85% بودجه وجود نداره و در نتیجه چقدر مثلا این برنامه‌ای که حیاتی، اینا حداقل هستن برای حفظ صلح جهان، امنیت جهان، برابری جهان، که جهان پیش بره در کل نسبت به گذشته خودش، اینها هیچ کدوم با در واقع زمینه ندارن اصلا اجرا بشن. بودجه از جمله مهمترینشونه که وجود نداره، چون بقیه مسائل هم به این گره خورده. معنی این مسئله اینه که اولویت‌ها به خاطر اینکه مسائل مشترک جهانی باشه و دردهای مشترک جهانی باشه، که این واقعیت عینی است که امروز مسائل بزرگ بشر مسائل جهانی و مشترک هستن و حتی مسائل دولت ملت ها باید در این راسته، در این چهارچوب به اصطلاح حل و فصل بشه و پیش بره. منتها اگه قرار بشه که اونا اولویت بندی به اصطلاح وقتی میشه اول باشند، همین میشه که الان وضعیت هستش، هر کس به فکر خیش از کوسه به فکر خیش هست. ما یه ذره مثلا اینطوری داریم، بعد ببینی که کارهای خودشون میکنن، اولویت‌های خودشون میکنن، در نتیجه کل جهان که دهکده جهانی شده، مضمون واحد پیدا کرده، دردهای مشترک پیدا کرده و فقط میشه از مرزها اونطوری معنا نداره، در عمل الله در فرمال هستش، خیلی هم براش مثلا پیراهن مثلا پاره میکنن، خط و مثلا نشون میکشن برای هم دیگه، برای همینا، ولی عملا در واقع مرزها بی معنا شده از نظر اقتصاد، برابری یا اینا. یا مثلا همین جنسیت که میگیم الان مثلا تازه خود حکومت اسلامی بعد از 44 سال تازه برنامه‌های آپارتاید مثلا کامل تعمیم یافته، ساختاربندی شده، چون ما داشتیم این آپارتاید در حوزه‌های مختلف، بعضیاشون عملی انجام می‌شدن، ولی حالا اصلا ساختاربندی می‌خوام کنه در تمام حوزه‌ها. حالا بحثش هم جداست، این در دستور قرار گرفته، همزمان همون جایی که مثلا رئیس جمهور که خودش اصلا کشدار در واقع اون
آدمهایی بوده که جلاد بوده، دستور میداده، اجرا میکرده، جزو اون هیئت مرگ بوده، 4-5 نفری که مثلا مشهورن در مثلا خشونت اعمال خشونت دستور خمینی. خب اینها الان میبینیم اون یکی از همونها تحت عنوان رئیس جمهور اونجا حضور داره، سخنرانی میکنه، بروزبانی میکنه، برای جهان میخواد تحر بگه با این بازی هایی که در میاره، از جمله مثلا تو هواپیما میشینه نمایشی به شعار سرز و گردن شعار که تسبیح در دستش، بعد داره خلوص و قربت الله عکس هم میگیرن در این هواپیما و بعد هم ادعا میکنن که ما مثلا داریم با خدا و نمیدونم ایمان و ایمان چیزهایی به درون سر کار داره، ولی در واقع میخوان فقط نمایش بدن و به جهان. و سخنرانی هایی هم که اونجا میکنه میبینی که همش خط نشان کشیدن برای دیگران و اینها، از خودشون مثل اینکه اصلا یک فرشته هستن که فقط مبعوث شدن که جهان نجات بدن. اونطوری لازم شد در خود کشور ما میبینی که در بدترین یک از بدترین کشورهاست که از لحاظ وضعیت های مختلف فاکتورهای اجتماعی سیاسی اقتصادی. حالا ولی به هر حال منظورم در سطح جهان اگر با هم صحبت کنیم، کشورها در درونش هستن، میبینیم که خود گوترش مطرح میکنه که این وضعیتی که الان هستش به هیچ وجه پاسخگو نیست. یعنی این دیگه با صراحت بیشتری اومده در این صحبت ها، در گذشته هم به طور زمینی یا با صراحت کمتری مطرح میشدن که نقشه کنونی جهان پاسخگو نیست، نظم کنونی دیگه پاسخگو نیست و باید طرحی نو ریخته بشه. اینا مهمه ولی نشون میده که دستور کار دیگه، یک نظم نوین دیگه خودشو داره تحمیل میکنه به این شکل حتی بر اینها. ولی خب این نیروها به هیچ وجه حامل یه چنین مثلا نیرو گرایش هایی که بتونن اینو تحقق بدن، اراده، همینطور که میگه که از اون چی که ما میخواهیم نداریم عزم اراده است که دولت ها قدرت ها بتونن حول این نقشه مثلا چیکار کنن، اعمال کنن اون اراده و قدرت رو. این چیزی کسی که وجود نداره، اونم میگه اینو خودش. پس بنابراین میگه این طرحهای مالی، بانک مالی، چیزهای همه اینها، میگفت اینا ورشکسته هستن، ناعادلانه هستن، منسوخ شدن و به هیچ وجه پاسخگوی جهان امروز ما نیستن، باید همش از این نوع تعریزی بشه. اینها رو خود گوترش داره میگه. پس بنابراین این واقعیت داره، این صورتبندی بحران که جهان کنونی اون نظمی که تا حالا داشته دیگه پاسخگو نیست، در واقع اصلا قدیمی کهنه شده. نه اینکه اجرا نمیشه، اجرا که نمیشه، یکی از نتایج در واقع همین ناهمخوانی با تحولات جهان و عقب موندن این نظم رسمی جهانی از تحولات واقعی جهانه. باید بشر پوست اندازی کنه متناسب با امکانات، دستاوردها و فضاهایی که ایجاد میشه، خب پیش بره، درست عکسش پیش میره. همونطور که میگه در مورد دموکراسی، دموکراسی منفی تر شده و در خطر قرار گرفته کاملا، اینو میگه. و دستاوردهای دیگه، مسئله برابری، فقر، همه اینها بدتر شده. همون سخنرانیشو مثلا فرض کن با همین مسئله سیل وحشتناک لیبی شروع میکنه که چگونه مثلا رها شده، چگونه اصلا اتفاق میفته اینها، به تغییرات آب و هوایی که یکی از مهمترین مسئله است و به لیستی از تهدیدات وجودی، تهدیدات وجودی که کل بشر و جوامع بشری رو تهدید میکنه و دیگه برای این یا اون کشور یا این منطقه و منطقه نیست، در واقع این نوع اشارات میکنه و در دستور کار میگه اینا هستن، ولی اراده‌ای وجود نداره، چون اونهایی که قراره که صلح جهان رو برقرار کنن، صلح و امنیت و رفاه و مخصوصا شورای امنیت این کشورهایی که صاحب حق وتو هستن از جنگ دوم یا اون نظم گذشته، یکی از ارکانش همینه دیگه، اونهایی که موظفن این کار را انجام بدن خودشون به جون هم افتادن. کما اینکه اونجا مثلا فرض کن نماینده روسیه، نماینده مثلا لهستان، اروپا، آمریکا، ببینی که چجوری به اصطلاح علیه هم دیگه صحبت میکنن و در واقع حتی بحث این از مثلا لسکی بود، مثلا این حق به توی مثلا روسیه رو بعد ازش گرفت. ولی این جزء اون ارکان در واقع نظم کنونیست که اگر یه پاشو بکشید، خب خود حق وتو میگه که اونا رو هم وتو میکنه. یعنی باید یک سیکل معیوب و بنبستی مواجه هستیم که در این ساختار ما نمیبینیم که اجرا بشه. اونم میگه، میگه اراده ای وجود نداره، ولی با وجود این تمام راه ها به روم ختم میشه. یعنی
از اینا دیگه جز این انتظار نیست، میگن حقایقو. خودش هم گفته، گفته من هیچ قدرتی ندارم جز فقط یک صدا، همین برای من بوده، من بعد همین با صدای بلند بکنم بگم برای همه جا همین نارسایی ها رو که لیست میکنه مفصل دیگه، نه حالا خارج از فرصت ماست، ولی ببینیم یکی یکی داره میگه همه اینها و تمام اون چیزایی که کشورهای مختلف مثلا خشونت جنسی چجوری بدتر شده، فرق چجوری بدتر شده آمارهاش و کودکان چگونه به اصطلاح بعضیشون فلاکت بارتر میشه، همه اینها و صلح و امنیت، امنیت جنگ مسئله جدی شده. بعد میگه که اینها رو هیچ کس قبول نداره، بازی باش میکنن که این اقلیم و این فضاهایی طوری میشه، این که اصلا تمام زندگی ما رقم میزنه در هر حوزه ای، هر کشور هنوز باور پذیری وجود نداره، در همین قدرت ها میگه وجود نداره، چون کارهای دیگه اولویتشون دارن میکنن همچنان. پس بنابراین ما با یک وضعیتی مواجه هستیم که اولا نظم نوینی میطلبه، فراتر بره از نظم تاکنونی بشر، متناسب با دستاوردها و بلوغ امروز بشر در حوزه های بسیار بسیار متعدد که فقر و مثلا نابرابری اینا مهمترین میشه، مسئله محیط زیست مهمترین میشه، آموزش و برابری در آموزش برای کل بشریت، کودکان برای فارغ از جنسیت، میبینید که مثلا توی طالبان ایران اصلا مسائل جنسیت فازهای جدید وارد شده، تبعیض ها، یعنی اینا رو ما داریم میبینیم کاملا حس میکنیم که نظم نوینی میطلبه و بعدم در بالا قفله. یعنی شما از کسانی که خودشون مسبب این وضعیت هستند و الان به جون هم افتادن میخواهید، این بنبست ما همین الان میخواهیم که خود اینا مسئله رو حل کنن، در حالی که اولویت هاشون چیزهای دیگه هستن. مثلا اونجا روسیه نمایندهش ما صحبت میکنه در مقابل همین زلنسکی و مثلا انتقادهایی که میکنه و متهم میکنه که تمام غرب و اینا رو که شما در واقع گزینشی برخورد میکنید با همین مسببات شورای امنیت با قوانین اینا، خود روسیه یکی از اون 5 تا کشوره، نه اینها مثلا اینجوری همدیگر متهم میکنن و اون یکی میخواد اونو در واقع از حق وتو یا تضعیف کنه یا بذاره بیرون. خب این ماجرا هست. پس بنابراین ما در یک بنبست اینطوری قرار داریم که از خود اینها انتظار معجزه نمیشه روشنه، یعنی الان ما در صحنه کاملا و این تضاد نیست که بشر باش مواجهه، اینو باید حل کنه بشر. طبیعتا باید دنبال اهرم‌ها و فشارها و نیروها و جنبش‌های دیگه باشه در سطح جهانی با تکیه بر مسائل مشترک و درد مشترک که همه درگیر هستیم، یه آگاهی جهانی، شهروندی جهانی، برابر حقوق جهانی، امروزی شدن جهانی، بازخوانی مثل گذشته نه در چارچوب دولت ملت ها بودن. الان تضاد عمده‌ای که در این سطح وجود داره سازمان ملل اینه که مسائل جهانی شده ولی ملل، بحران دولت ملت ها همچنان جغرافی اون ارزش ها، اون قوانین حقوقی و غیر حقوقی عمل میکنن. این شکاف های بزرگ اولویت ها انطباق نداره. امروز بلوغ جهانی، آگاهی جهانی، منافع جهانی، همه اینها برای بشر دیگه دقلباب میکنه. این شطور اومده خوابیده دیگه، نمیشه گفت مثلا انترناسیونالیسم یک ارزش، فقط ارزش ایدئولوژی، ارزش نظری، خیلی عالی. بله بشر مثلا فرض کن بنی آدم اعضای یک پیکرن که در آفرینش یک گوهرن، چه عضوی به در داورت روزگار دیگر عضو رو بنده. مثلا سعدی این 800 سال پیش گفته، نه خیلی هم مهمه، در جمع میشه در هم سازمان، ولی یه موقع از ارزش ها صحبت میکنیم یا آنتی‌ناسیونالیسم که چپا کمونیست باشه، یه موقع از امروز میگیم دیگه این مسئله عینی روزه، یعنی همون که دولت ملت ها یک زمان بود الان شهروند جهانی، حقوق جهانی و مسائل و دردهای مشترک جهانی و مثل مقابل با اینها مسئله مشترک ماست، نمیتونیم حل کنیم. بقیه ذیل اینها، نه که وجود ندارن، ذیل اینها مفصل بندی میشن، صورت بندی میشن و حل میشن و میتونن حل بشن. اگر فراتر از اون باشه این تضاد هست، یعنی اینها اتفاق میفته اونها هم دیگه دورانشون تمام شده، بشر نمیتونه در گذشته در اون قالب و اندامی که در گذشته لباسش دوخته بمونه، او تنگ شده براش، یعنی در حال کشمکش، رنج، مصیبت میبینیم. پس بنابراین هیچ راهی نداریم جز پوست اندازی بلوغ بشر که بسیار پیچیده است.
یک چیزی دستور روشنگری در اون زمانی که اتفاق افتاد دولت ملت ها، امروز در عرصه جدید با مختصات جدید هست که بلوغ خودشو میطلبه، ارزش‌های خودشو میطلبه، نهادهای چند جانبه خودشو میطلبه. و البته اینو گوتش هم میگه، میگه جهان دیگه با اون نگاه ها چند قطبی شده، با اون دیگه در واقع نهادها پاسخ نمیدونه، همه فرسوده شدن، باید نهادهای متناسب امروز شد. ولی کجا، کی، عملیات با کیست، خود دولت ها که خب ببینیم. پس بنابراین خود اون در واقع همونطور که در دوران روشنگری خود جامعه وارد شد از پایین و کلیسا و اون ارزش‌های کهن رو زیر رو کرد، امروز هم جامعه جهانی چون واقعیت داره با مسائل خودش، بعد بتونه سازمان پیدا کنه، رهایی به اصطلاح خودش رو شکل بده به دست خودش، منتها با فشار به این دولت ها و تحمیل به این دولت ها و یک نوع در واقع نظم نوین رو با کمک این اهرام و فشار بر جهان امروز. ما یه دفعه نمیتونیم پرش کنیم در ناکجا باد، ولی میتونیم از اهرام ها و فشارها و ظرفیت های امروز با این نگرش و چشم انداز کلان که نظم باید جایگزین بشه دیگه، اونا فرسوده شدن، بتونیم گام های جلو برداریم، افق های رو، و بسیاری از نیروها پیشوان اینجا میتونن در این صحنه بازی نقش آفرینی کنن. ولی خب بیش از هر چیزی خود این بحران، یعنی جنگ اصلا آمریکا در و مداخله آمریکا توی خاورمیانه در افغانستان و ایران، عراق و سوریه و یمن، و در واقع تغییراتی که بعد از جنگ، بعد از دورریزی اردوگاه به وجود اومد، و بعد خود خصوصا الان بحران جنگ اوکراین، بحران گرسنگی، بحران زیست محیطی، بعد خود در واقع بحرانی که بحران کرونا بود و مهاجرت ها و گرسنگی ها و بحران های عدیده‌ای که به وجود اومده، تا حد زیادی همشون در یک بحران جهانی هستند که این سازمان ملل در این قد و قوارش، خصوصا شورای امنیتی که در پنج کشور، در واقع پنج دولت قوی خودش سامان داده، تا حد زیادی دیگه پاسخگو نیست. یعنی خیلی ها الان خواهان تغییراتی هستند و هم میخوان کسان دیگری هم به این ضیافت پنج کشور افزوده بشن تا که بتونن رول های بزرگتری رو در واقع به دست بیارن. حالا از یه ور ترکیه میخواد وارد بشه، از یه ور کشورهای مثلا آلمان و ژاپن و خود اروپا بگونی وارد بشن، و برزیل و آفریقای جنوبی و اینا هم هستن. حالا در هر حال مثل این که حداقل در شرایط کنونی با توجه به بحران مداخله، یعنی واقعا جنگی که در اوکراین هست بین ناتو و روسیه، تا حد زیادی میشه گفت که این اهرم های تا کنونی دیگه کارا نیستن و نمیتونن هیچ گامی جهان ما رو به پیش ببرن، حداقل در مقابل با بحران های واقعی که هست، که قطعا خوبه که حتما باز به این بس برگرد. ولی امروز 30 شهریور است، 30 شهریور رو که یکی از سال گذشته در همین روز یکی از خونین ترین و سیاه ترین روزهای تاریخ شد برای کشور ما. 55 نفر شهروند از جمله حدیث نجفی در مهشهر کرج، حنانی کیا در نوشهر، سارینا علیزاده در مهرشهر کرج، غزالی چلابی در که دانش آموخته آمل بود در مقابل آمل، و بسیاران دیگری چون مهدی زاهدی، متین عبداللهپور، دانش رهنما، پویا شیدا، میلان حقیقی، صدرالدین لیتانی، فعاد قدیمی، امیرعلی فولادی، 55 نفر جان خودشون رو از دست دادن. و سالگردها بعد از سالگرد مهسا همچنان ما رو دنبال میکنه، دوره تلخی است که تا با رنجهای فراوان است و فشارهای بسیار بسیار وحشتناک حکومت. اگر رئیسی در سازمان ملل در اون نشست
گفت که این ساخت و پرداخته کشورهای غربی و رسانه‌هاش بود و با اراده به اصطلاح دولت اسلامی تونستن کنترل کنن، اما حضور پرشمار نیروهای نظامی و امنیتی، افزایش فشارهای وحشتناک علیه زندانیان سیاسی و فرستادنشون به تبعیدگاه‌های وحشتناک و اسارتگاه‌های وحشتناک‌تر نشون میده که ما این شبح انقلاب و خیزش از سر حکومت خواب نشده و همچنان هست. چگونه میبینید این دوره رو و این خیزش رو و در سالگرد رو؟ ببینید، ما خب در یه دوره انتقالی بسیار پیچیده قرار داریم، هم به لحاظ وضعیت داخل، یعنی آرایش نیرو قدرت ها و توانایی های هر دو سو قطب جنبش و مردم، و یک طرف هم حاکمیتی است که به اصطلاح رفته حالت به اصطلاح اسرائیل به قول معروف در مثل داره دیده و از برای حاشیه اینا و متوجه شده که مسئله شوخی نیست، مسئله مرگ و زندگی بقای یک حکومت با این منافع فلان اینا. در نتیجه وقتی که هنوز به اون به اصطلاح قبض روح نشده، تمام نیروش رو فشرده میکنه به اصطلاح شکل به اصطلاح خیلی وحشیانه تری ازش بهره بگیره برای سرکوب، برای حفظ بقا خودش. یعنی میگفتیم از در مثل داره مارگزید از ریسمان سیاسی ها میترسه، اینا در واقع الان همینطوری شدن، تا اون نیش رو داره که میخواد بزنه و با خشم و مثلا خشونت بیشتری، چون تنها ابزارش همین. پس من برای مسئله رو به صورت نه فانتزی، به صورت واقعی در یک صحنه نبرد مثلا که یک طرفش رژیمی است که هرچی بیشتر اون عمق ارتجاع خودش رو بود وارد صحنه میکنه، صحنه زندگی، نه فقط در سخت افزار و سرکوب که اون هست اون سرآمدشه، ولی در هر حوزه. یعنی اصلا به این نتیجه رسیده که باید تمام جهانش، جهان اطراف خود رو، کشور رو فشرده کنه، بودجهش و فرهنگش و اقتصادش و مدرسهش و زنان و خانواده و هنرمندان و موسیقی و کتاب های درسی و هر چی که شما بگید به مملکت چه هست، اینا رو همه رو فشرده بکنه، پنبه بکنه اونایی که تا حالا کرده، خودش کرده ها. همین نسل‌های جدید زدم که میگیم، اینا همه نسل‌های جدید 70 80 90 دستپخت در واقع نظامی است که در واقع آموزش شمسش انقلابات ضد فرهنگی کرده، تصفیه های قبلی کرده، ولی از اونجایی که خروجش باب میلش نیست، به لحاظ اینکه من گفتم در یه شرایط قرار داریم، یک مسائل داخلی، مسائل جهان، حکومت های مستبدین امروز نمیتونن مثلا سیم خاردار بیشن دیوار چی میکنن کشور و اصلا اونجا رو کنترل کنن. البته در گذشته ها هم در دراز مدت نمیشد، ولی امروز اصلا بحث دراز مدت نیست، بحث رابطه تهاتر هر کشوری مثل ظروف مرتبطه با جهان پیرامون. در نتیجه خیلی مثلا سریعتر این مسائل جهانی و داخلی با هم قاطی میشن، پیوند میخورن و یه چیزهایی در میان که مستبدین دوست ندارن، چون خروجیش قابل کنترل نیست، فراتر از قلمروهای حیطه بس این هاست، قدرت این هاست. الان هم همینطوری، الان حکومت چند انداخته متا با این توهم که همه اینها رو دیوار چین امروز اینه که شما مثلا مثلا همین جهان مثلا اینترنتی رو کنترل کنید. میبینید که اینجا چه به اصطلاح تاخت و تاز میکنه، همه جا در واقع هک میکنه، ارتش سایبری درست کرده، حالا تمام تلاشاش اینه که این عرصه که جامعه مجازی یک نوع جامعه ثانوی است که بشر خلق کرده، متا دیکتاتورها جهان سرمایه‌داری است کلا، متا دیکتاتورها به طور خاص توش در واقع خیلی دست اندازی میکنه. هنوز جامعه به اصطلاح ثانوی به قدر کافی قانونمند نشده، ایجاد شده ها، عمل کردش هم امروز مسئله بسیار بزرگی است در سطح جهان. خیلی همین مثلا فرض کن گوتش که ما صحبت نکرد میشه تعداد روی مصنوعی مثلا همون روش مصنوعی مطرح کرد و این قدرت ها چجوری مثلا از اون استفاده میکنن، رژیم چجوری مثلا همین اطلاعات و ارتباطات اینترنتی دیجیتال برای کنترل همین حجاب، کنترل خیابان، کنترل همین جهان مجازی و مثلا این سرورها و
تمام مثلا این مثلا پلتفرم های جهان مجازی رو کنترل کنه. اینا رو داره به کار میگیره با استفاده از تجربیاتی که کشورهای دیگه ای داشتن و خب از اینا تو این جهان میشه استفاده کرد و این دولت استفاده میکنه اما خصوصا حکومت اسلامی. پس بنابراین استبداد توتالیتر نوین میگیم که مثلا استبداد دیجیتالی بهره گیریش اون سوش، یه طرفش هم جامعه شبکه ها و مردم هستن آگاه یا ارتباطات اینا منتها اینها مثلا سوء استفاده میکنن. و از خب یکی از بی‌نظمی های جهان اینه که برای این قانونی نظمی حقوق خاصی که خودش همه توافق داشتن اجرا کنن وجود نداشته. این چنین خلایی هست، اینها بدترین سوء استفاده رو میکنن و الان میخوان همه رو خفه کنن، خاموش کنن، در حالی که امروز حقوق همون جامعه اولیه چجوری هست اینجا بیشتر از اون حتی، چون خیلی نقش دارن امروز زندگی میکنن از در آموزشی، اجتماعی، اقتصادی، هر لحاظ بشر توشه دیگه، توشه. پس بنابراین اینا شدت در واقع رو اینا دارن سرکوب میکنن، جمع شدن میخوان همه لحاظ بکنن. انقلاب ضد فرهنگی در فاز جدید، انقلاب در مورد مذهبی که مثلا همین لباس و اینها رو کنترل کنن در تمام شبکه ها، حتی اونهایی هم که مثلا فرض کن در مورد حجاب و غیره و اینها مساعدت میکنن، اونجا اتفاق رو میده تو بانکی، توی مؤسسه، توی کارخانه، توی مثلا مغازه، اونها هم مقصرن. یعنی همه جامعه رو خود تنبیه بکنه. میخوام بگم که یعنی رژیم اسرائیل رو دیده برگشته در واقع به شدت مثلا خشنتره. همیشه اون انقلاباتی که موفق نشن در اون فاز، البته الان معنیش این نیست که انقلاب تمام شده و این فازش هم دیگه تمام شده، ولی اون موجی که به اصطلاح نتونسته به اون هدفهایی رو که رژیم رو براندازی بکنه یا بذاره کنار یا کاملا ضعیفش کنه، اینها اتفاق نیفتادن چه اونا هارتر وارد صحنه شدن به خاطر اینکه احساس همین گفتم رعشه مرگ کردن و به همین دلیل بعد مسئله رو خوب دریابیم در چه فازی هستیم. دوره انتقالی بسیار پر ریسک، ولی خب امیدها، امکانات هست. یعنی سرمایه ها که اینها همه باید در افق باشن، بسیار آگاهانه ازش استفاده بشه و الله همطوری نمیشه. در یه چنین وضعیتی ما هستیم که رژیم داره این کار میکنه و مهمترین مسئلهش هم که براش مهمه همون مثلا اهرم سرکوب برهنه است. سرکوب برهنه فقط هم در خیابان نیست، همین مثلا فرض کن با فرهنگ هم همین کار میکنه، با اینترنت هم همین کار میکنه. نه الان همه رو امنیتی میکنه، همه چیز رو به این معنا همه حوزه ها امنیتیه. این حکومت در واقع بر همین سرنیزه خشونت سرکوب نشسته، تکی کرده و دقیقا این ابزار، بعد این ابزار جامعه بتونه اینو به نحو احسن با توجه به امکانات خودش، با توجه به عرصه های متعددی که این اهرم سر و کار داره، همه اینها رو بتونه کند کنه. یعنی تاکتیک های مشخص سنجیده برای هر قسمتی. مثلا فرض کن الان خیابان خیلی پرهزینه شده در این شرایط واقعیتی، حضورهای گسترده، البته ما مثلا شعارهای شبانه رو داشتیم، مثلا نافرمانی های مدنی زنان رو داشتیم که بسیار مهم و حماسه انگیزه که خودشون به هر خیابان این رژیم اتفاق میفته و این واقع اتفاق میفته، ولی رژیم هم ضد انقلاب تهاجم کرده، میبینیم که میخواد اون دستاوردها رو بگیره، حتی اون مقدار رو نگذاره، تمام تلاشی جنگ دیگه. پس بنابراین با چنین وضعیتی که مواجه هستیم، بهترین مسئله اینه که ما بتونیم مثلا مفصل بندی کنیم در حوزه های مختلف چگونه این اهرم بندازیم، چون رژیم تمام عرصه های دیگه مشروعیت شد دست داده و هر کاری هم میکنه اضافه میشه بر اون مثلا انزجار عمومی، چون فقط سرکوب برهنه معنیش اینه. یعنی شما اهرم دیگه ندارید که مثلا بخش هایی رو منفعل کنید، بخش هایی رو مثلا کمتر، نه این برعکس کاملا، چون به یه نقطه رسیده که توی اونا دورانش تمام شده. رژیم این کارا رو میکنه، خب این باید ببینیم شمشیری دو دمه. یعنی یه طرف نیرو آزاد میکنه، ما داریم ازش استفاده میکنیم، سازماندهی بد بکنیم، از یه طرف خب رژیم سرکوب میکنه، هزینه رو بالا میبره، بعد اونو خونسا کنیم. خود به اصطلاح بحران معیشتی مثلا یکی از مسائل بسیار مهمه که الان در اتفاق میفته، بحران معیشتی اجتناب ناپذیره، بحران جنبش مطالباتی، چون رژیم در واقع فقر و بدبختی و
در واقع تمام اینها با سرعت تصاعدی بالا میره، فراگیر میشه. و چون رژیم هم هیچی نداره و حتی پولایی هم که بازی میکنه میگیره، اینو صرف همون سرکوب و منطقه اینا میکنه، یعنی صرف در واقع گشایش ایجاد نمیکنه، حتی یاران ها همه چیز رو حذف کنه، تمام مثلا این جهازسازی قیمت ها داره شدت پیدا میکنه، ارزهای جدید، نان، غیره، بنزین، همه در لیست بلند بالایی است که در پیشاروی ما هستن. حالا فرصتش نیست، ولی میخوام بگم که چشمنداز ما اینه. پس بنابراین ما با یک موتور در واقع دو موتوره کار میکنیم، یعنی طرف مثلا خیابانه، یک طرفش جنبش های مطالباتی است. این جنبش های مطالباتی ویژگیش حسنش اینه که در شرایطی که امنیتی میشه جامعه، پشت اینا جامعه میتونه سنگر بگیره، چون رژیم نمیتونه با همون شدتی که اونجا در خیابان شدت شده رو میگم سرکوب کنه، این حوزه رو نمیتونه. ولی چون اینجا هی سوخت میرسونه، وسیع تر میشه، همین تکثیر این اعتراضات مطالباتی باعث میشه که فضای عمومی، اتوریتی که رژیم میخواد اعمال کنه، اون خونسا بشه. این بسیار مهمه از نظر ما که فضای رعب اینا شکسته بشه و خود جنبش ها وارد میشن در واقع با هیبریدی، در واقع هیبریدی میگه ما دو موتور کار میکنه اینجا. گاهی این موتور نقش اصلی پیدا میکنه، گاهی این موتور نقش اصلی پیدا میکنه، ولی در کل همه اینا به هم باید برسن و مجموعه سراسری رو شکل بدن در یک نقطه ای که پخته میشه و اونجا میرسه. شما توی همین شرایط که الان شما به درسته هم دارید میگید، توی همین شرایط ما شاهد یک انقلاب فرهنگی دوم هستیم در آستانه سال تحصیلی. 1500 تا آخوند دارن وارد دانشگاه میکنن، چندین هزار دارن توی مدارس میکنن، کتابهای درسی رو تغییر دادن به دستور خامنه‌ای، به اصطلاح ادبیات ضد آمریکایی و ضد در واقع مقاومتی رو وارد کنن. از او بر میگن که اصلا دانشگاه ها یک سری رشته های کارشناسی رو، کلی از رشته های کارشناسی رو حذف کردن و در واقع یه سری رشته های کارشناسی جدیدی ایجاد کردن که بتونن این در واقع مداحان و آخوندهایی رو که وارد کردن به اونا برای کرسی استادیشون در واقع کلاس بذارن و همه و همه نشانه یک هم انقلاب فرهنگی مجددی است در سامان دادن اون، که نشون میده که چقدر براشون مسئله دانشگاه، جنبش دانشجویی، جنبش دانش آموزی مهمه به عنوان یک جنبش اعتراضی که میخوان همه رو حذف کنن. خیلی ها تو این شاخ به قول شاخص فلاکت که شما به درستی هم اشاره کردید، الان شاخص فلاکت 60-70% در بسیاری از مناطق ایران و به این واسطه چندین میلیون دانش آموز محروم شدن از درس خواندن و ما شاهدیم که یک نابودی آیندهشون رو در واقع از این طریق حکومت تضمین میکنه و سیاست همین به اصطلاح طرح عفاف و حجاب هم که توسط حکومت در همین زمان در توسط مجلس تصویب شد و میره به طرف یک چیز اجرایی 3 ساله. این مجموعه چگونه چه پاسخی داره؟ و ما میبینیم دروغ پراکنی و دروغ درمانی دولت حاکم هم میبینیم که اصلا مثل هیچ خبری نیست و در واقع بخوام با غرب کنار بیان مسائل حل کنن، از این ور شدید این طرح‌ها رو در حال اجرا. چه ارزیابی دارین از اجرای هم انقلاب فرهنگی به اصطلاح در دانشگاه‌ها و مدارس و هم این طرح اجرای عفاف و حجاب که داره اجرایی میشه؟ ببینید، حکومت الان یک پروژه اجرا نمی‌کنه، انواع پروژه ها در حوزه های گوناگون اجرا می‌کنه، چون مسئله دیگه از اینا گذشته که نبیم این یا پروژه. مسئله اینه که حکومت باید مثلا حفظ خودشو مثلا سازمان بده، بقای خودشو تضمین میکنه و این هم از طریق یک دست سازی میکنه. حکومتی که یعنی خامنه تمام در حرکتش مبنای مثلا کارهاش، تاکتیکاش این بوده که حکومت رو یک دست از خودش یاد کنه که تحت عنوانی که فقط به این ترتیبی که ما میتونیم قدرت حفظ کنیم، فقط از این طریقه که اون حکومت اسلامی و جامعه اسلامی که هدفمونه و زیر سوال رفته، چون پارادایم اسلام سیاسی این اسلام سیاسی به پایان خودش رسیده و از نو اینا میخوان در واقع تجدید حیات بهش بدن، حالا سودای اینهاست، سودای خیلی
مسکه، ولی قدرت دستشونه و به هر حال الان میتازن دارن این کار میکنن. پس بنابراین این یک دستسازی تمام تلاشی است که داره میکنه و تحت عنوان خالص سازی هم تو خودشون مطرحه، همین جناها انتقادا فلان میکنن که همه جاها رو هست کنن. این یک دستسازی آخرین سنگر تلاش رژیمه. این بسیار مهمه که در جامعه اینو میفهمه به شکل عملی که رژیم چقدر در واقع خودش داره منزوی میکنه، چقدر در واقع داره خودش اصلا میزنه، خودزنی میکنه. حتی اونا میگن که این در واقع یک نوع خودکشیه، همین اصلاح طلبان اطرافیانش هم بهشون میگن که این خودزنیه، این درست نیست، عاقلانه نیست. ولی به هر حال واقعیت این که اتفاق داره میفته و چون یک دستسازی میخواد بکنه، منظور اینه که اون ارادهشو بالا فشرده بکنه و اون جامعه مدینه ایره که تا حالا 44 سال قدرت داشته، همه امکانات داشته، نتونسته انجام بده، حالا میخواد در اوج به اصطلاح ضعف خودش، یعنی حزیز ذلت، میخواد این اجرا کنه. خب این خودش به قدر کافی بیانگر این است که شما که در اوج قدرت در 44 سال گذشته نتونستید اجرا کنید با همه چیزهایی که داشتید، امروز در اوجی که مثلا ضعیف هستی و جامعه هم از شما فاصله گرفته اینجوری. خب این به معنی همینه، به معنی این هستش که با ببینیم که اینها همین خالص سازی از یک طرف خود حکومت رو چیکار میکنه، تضادهاش رو حاد میکنه، چون باریک باریکتر میکنه، تصفیه میکنه، با حس دیگری فقط میتونه صورت بگیره، با حسی که شتاب گرفته تصاعدی ببینیم. از یک طرف دیگه با در واقع تصفیه بروکراسی جامعه، دانشگاه و خانواده رو یک دست کرده. شما میبینید مثلا رئیسی رفت اونجا، یکی از چیزهایی که میگفت مثلا همین خانواده بود که غرب آمریکا و فلان اینا داره خانواده رو مثلا ارزشاش رو زیر سوال میبره، یه مهمترین مسئله جهان، بقیه مسائل همه از اینجا در میاد، خانواده مقدس. و ولی الان میخواد اینو اجرا کنه تو داخل، میبینیم که دیگه سرکوب و فلان اینا همه رو تبدیل کنه به خانواده و اونجا بتونه اون امتی رو که میگه، اون آدمهایی رو که میگه، اون کسانی که مغز و بس شستشو فلان داده میشه اونجا، مثلا از اون چون مهمه، بچگی، دوران بچگی شکل میگیره، ثبت میشه تو حافظه تاریخ، اون اونجا بچه بعد اونطور که ما میخواییم متولد میشه. این در واقع طرحشه دیگه، این روشنه. پس هم شکاف درونی حاکمیت بالا میشه، هم شکاف بین خودش و جامعه رو بالا میبره، درسته؟ این کارا داره اتفاق میفته. هم در واقع همزمان میبینیم که تنشاش با جهان و منطقه زیاد میشه. وقتی اینو میگیم اینو باید در نظر بگیریم، امروز مثلا فرض کن اصلا همین رژیم حکومت اومده بیانیه داده در مورد چی؟ در مورد اینکه آمریکا و کشورهای همین منطقه خلیج، عربستان، همه امارات فلان بیانیه دادن در مورد جزایر سگانه و در مورد هستی ایران و تهدیدهایی که ایران تو منطقه تهدید میکنه. حالا این چیه؟ این در اوج است، مثلا عربستان داره سفارت باز میکنه. مثلا قبلش یادمون باشه، فراموش نکنیم، این کار رو چین کرد اول، بعد روسیه کرد، بعد ژاپن کرد، حالا آمریکا هم داره میگه، همین جزایر. یعنی ایران نشون میده چقدر در گذشته اصلا اینطوری اتفاق نمیافتاد، حداقل رو در واسه نمیمدن میگفتن جزایر اینطوری مثل موضع بگیرن، ولی میگیرن. یعنی رژیم ببین در چه عرصه دیپلماسی چقدر ضعیف شده و ضعیف شده که اینا در واقع همه دارن براش برنامه، حتی متحدینش به اصطلاح زودتر این مسیر رو باز کردن. وقتی اون متحدین باز کردن، آمریکا گفت چرا ما برو در واسه کنیم، ما میام این جزایر سگانه رو باید حل کنیم، فلان کنیم، فلان کنیم. حالا اینا هی شعار بدن که این نمیدونم خاک نمیدونم واکزی، اونش وقت شانی نخواهیم زد، صحبت نخواهیم که از قابل صحبت نیست. ولی عملا شما ببینید حکومت ضعیف داره میشه، ضعیف شدن. یعنی میخوام بگم حکومت علارغم این قدرت نمایی که داره میکنه، نحیف داره میشه، به وسیله شکافای در خودش، به وسیله شکافای جامعه و با خودش که هر لحظه با دنیای پیرامون و خودش. یعنی هر چی که شما مؤلفه‌های قدرت میبینی آشکارا در حال تحلیل رفتن. این به معنی این هستش که چشمنداز با توازن قوای تعریف میشه، رژیم در واقع مثل اون حضرت سلیمانه روی عصای تکی کرده که اون عصا مویانه داره میخوره، داره میخوره و با عنقریب با یک نسیم سلطان واژگون میشه. یعنی خودش هم در واقع راه خودش هموار میکنه، این کارو میکنه، چون راههایی براش بسته است، گزینشی براش نمونده، مردم راه دیگه براش نمیذارن. من تو دانشگاه دیگه در اقلیته،
اگر بخواد با ابزارهای تاکنونی بازی کنه. در تمام حوزه ها اون کار میکنه. به همین دلیل افتاده بدون دامزه معلمی رو میخواد تسلیه کنه. اصلا تو معلمین بچه هایی که نسل آینده هستن فرعون میخواست دیگه موسی رو میخواد اینا مثلا همه رو میگفت دستگیر کن بکشیم که اون بچه بود ولی شنیده بود که موسی میاد اون سرنگونش خواهد کرد. حتی موسی در خود کاخ تو آب اومد رفت اونجا. اینجا هم همینطور خودشون یعنی حکومت ها اینطوری این تمثیل ها و اسطوره ها رو بیان میکنن که حکومت چگونه خودش در واقع ناخواسته وسیله بوده فشار تحمیلی جامعه و راه ها بسته گزینه ها به اینجا رسونده شده که این کار میکنه ولی فکر میکنه که خیلی نبوغ داره خیلی عقل داره ولی خب همه میبینن در اطرافش هستن میبینن که این چه فضیحتی. درود بر شما تقی روزبه گرامی و شما بینندگان عزیز برنامه چشم‌انداز که به برنامه توجه کرد براتون شادی و سلامتی و پیروزی آرزو شاد باشید.